سلام و درود دوستان، امیدوارم عالی باشید. تو این ویدیو قرار 10 تا از ترسناکترین فیلم های دنیا رو معرفی کنم که با دیدنشون ممکنه تا چند روز وحشت داشته باشید و نتونید بخوابید. اگر علاقه‌مند به دیدن فیلم های ترسناکی هستید که با دیدنشون مو به تنتون سیخ میشه، تو این ویدیو با ما همراه باشید. شماره 10 فیلم سیجین. سلسله فیلم های سیجین مجموعه از فیلم های ترسناک ترکیه‌ای هستند که از سال 2014 تا 2019 تو 5 قسمت منتشر شدن. این فیلم ها بر اساس داستان‌های واقعی و باورهای عامه پسند در مورد جن و روح ساخته شدن و به خاطر صحنه‌های خشونت آمیز و ترسناکشون مورد توجه مخاطبان قرار گرفتن. این سری فیلم ها در سینمای ترکیه ساخته شدن و به خاطر موقعیت جغرافیایی و ریشه های فرهنگی مرتبطی که با ایران دارن، ترسشون از جنس داستان هایی که مادر بزرگا از قدیم تعریف می کردن. شماره 9 فیلم احضار. فیلم های احضار به کارگردانی جیمز وان سگانه‌ای از داستان‌های ترسناک و فراتبیعی هستند که بر اساس پرونده‌های واقعی اد و لورین وارن ساخته شدند. این فیلم‌ها به بررسی حوادث ماورالطبیعه تو خونه‌های تسخیر شده و پرونده‌های مرموز می‌پردازند. خانواده‌ها تو هر قسمت با پدیده‌های عجیب و ترسناک مواجه میشن و اد و لورین وارن به عنوان محققان ماورالطبیعه تلاش میکنن تا این موجودات شیطانی رو متوقف کنن. این مجموعه به خاطر فضای دلهره آور، روایت‌های مهیج و استفاده هوشمندانه از عناصر ترسناک بسیار مورد توجه قرار گرفته. شماره 8 فیلم آنابل. مجموعه فیلم‌های آنابل بر محور عروسکی تسخیر شده به نام آنابل تمرکز دارند که بخشی از دنیای سینمایی احضار محسوب میشن. این فیلم‌ها به بررسی حوادث ترسناک و فراتبیعی مرتبط با این عروسک می‌پردازند. داستان‌ها از نحوه ساخته شدن عروسک و چگونگی تسخیر اون آغاز میشن و نشون میدن که چگونه آنابل وارد زندگی افراد مختلف میشه و برای اونا مشکلات و خطرات فراوانی رو ایجاد میکنه. هر فیلم جنبه‌های جدیدی از قدرت‌های شیطانی عروسک رو نمایش میده و باعث میشه مخاطب در فضایی پر از ترس و دلهره غوطه‌ور بشه. این مجموعه با استفاده از عناصر ترسناک روانی و روایتی جذاب جایگاه ویژه‌ای در ژانر وحشت به دست آورده. شماره 7 فیلم طالع نحس. فیلم طالع نحس محصول سال 1976 یک فیلم ترسناک کلاسیک به کارگردانی ریچارد دانره که به موضوع پیشگویی آخرالزمان و تولد دجال میپردازه. داستان حول محور زوجی به نام رابرت و کاترین تورن میچرخه که به طور ناآگاهانه کودکی به نام دیمین رو به فرزندی قبول میکنن. به تدریج مشخص میشه که دیمین در واقع فرزند شیطانه و وقایع حوادث و وحشتناک و مرگ‌های غیر منتظره پیرامونش نشون دهنده قدرت‌های شیطانیه که داره. فیلم با ایجاد فضای دلهره‌آور و استفاده از موسیقی ترسناک موفق شده به یکی از تأثیرگذارترین آثار ژانر وحشت تبدیل بشه. شماره 6 فیلم جنگیر. فیلم جنگیر محصول سال 1973 به کارگردانی ویلیام فریدکین یکی از مشهورترین و تأثیرگذارترین فیلم‌های ترسناک تاریخ سینماست. این فیلم بر اساس رمانی به همین نام نوشته شده و داستان دختر جوانی به نام ریگن را روایت میکنه که توسط یک نیروی شیطانی تسخیر میشه. مادر او در مواجهه با تغییرات وحشتناک در رفتار و ظاهر دخترش از 2 کشیش میخواد تا با انجام مراسم جنگیری روح شیطانی رو از بدن دخترش خارج کنن.
جنگیر با استفاده از جلوه‌های ویژه مبهوت کننده و فضایی به شدت دلهره آور تونست استانداردهای جدیدی رو تو ژانر ترسناک تعریف کنه و با موفقیت تجاری و تحسین منتقدان همراه بشه. شماره 5 فیلم سایکو ساخته آلفرد هیچکاک در سال 1960 شاهکاری در ژانر تریلر و ترسناک به شمار میره که به شدت بر فرهنگ عامه و صنعت سینما تأثیر گذاشته. این فیلم با بازی آنتونی پرکینز و جنت لی داستان دزدیدن پول توسط زنی به نام ماریون کرین و پناه گرفتن او در موتل بیتس رو روایت میکنه. این موتل توسط مرد جوانی به نام نورمن بیتس اداره میشه، کسی که به ظاهر فردی مهربان و بیازاره اما رازی تاریک رو در خودش پنهان کرده. شماره 4 فیلم درخشش ساخته استنلی کوبریک در سال 1980 یکی از نمادین ترین فیلم های ترسناک تاریخه که بر اساس رمان استیون کینگ ساخته شده. داستان درباره جک تورنس نویسنده‌ایه که به همراه خانواده‌اش به هتلی دورافتاده میرن تا تابستون رو در اونجا سپری کنن. تحت تاثیر نیروهای ماورایی جک به تدریج دچار جنون میشه. کوبریک با استفاده از زوایای دوربین و موسیقی دلهره آور فضای خفقان رو پر از تنش خلق کرده که درخشش رو به اثری ماندگار در ژانر وحشت تبدیل میکنه. شماره 3 فیلم هالووین ساخته جان کارپنتر در سال 1978 یکی از پیشگامان ژانر اسلشره. داستان درباره مایکل مایرز، قاتلی مرموز و نقابداره که پس از فرار از یک آسایشگاه روانی به شهر زادگاهش برمیگرده تا شب هالووین رو به جهنم تبدیل کنه. اون به دنبال نوجوانی به نام لوری استرود با بازی جیمی لی کرتیس میره. این فیلم با سکانس های نفسگیر و موسیقی دلهره آور کارپنتر حس ترس و تعلیق رو به اوج میرسونه و شخصیت مایکل مایرز رو به یکی از نمادین ترین شخصیت های ترسناک تاریخ سینما تبدیل میکنه. هالووین با تاثیرگذاری عمیق بر سینمای وحشت آغازگر دوران جدیدی در این ژانر شده. شماره 2 فیلم کابوس در خیابان الم به کارگردانی وس کریون در سال 1984 این فیلم ساخته شده. این فیلم یک شاهکار ترسناک و نوآورانه است که داستان فردی به نام فردی کریکر رو روایت میکنه. فردی قاتلی با دستکش تیغه‌دار در خوابهای نوجوانان وارد میشه و آنها رو یکی پس از دیگری میکشه. What's the matter? Julie, behind you. این فیلم با ترکیب ترس روانشناختی و وحشت خلاقانه و همچنین با بازی درخشان رابرت انگلوند در نقش فردی به سرعت به یکی از آثار برجسته ژانر وحشت تبدیل شده. کابوس در خیابان الم به خاطر ایده های نوآورانش در ایجاد ترس از خواب همچنان تاثیرگذار و یادآوره. و در آخر فیلم شماره 1 فیلم دابه. فیلم ترسناک دابه یکی از مشهورترین سری فیلم‌های ترسناک ترکیه است. این مجموعه شامل چندین فیلمه که هر کدوم به صورت مستقل داستانی ترسناک و مهیج رو به تصویر می‌کشن. فیلم ترسناک دابه با الهام از رویدادهای واقعی و پدیده‌های ماورایی تلاش داره تا ترس و هیجان رو به بیننده منتقل کنه. به نظر شما ترسناکترین فیلم دنیا چیه؟ تو کامنت ها نظراتتون رو برای ما بنویسید.